تا حالا شده کسی طوری با تو حرف بزنه که آخر گفتگو تو احساس گناه کنی در حالی که هیچ خطایی نکردی؟ این رفتارای اونا اسم دارن. اسمش دستکاری روانیه، تحقیره، ایجاد احساس گناهه و شکستن مرزهای شخصی شماست. روانشناسی میگه انسان سالم مهربونه اما بی‌مرز نیست و قرآن هم کرامت انسان رو یه اصل مهم میدونه. امروز 10 تا جمله یاد میگیری که بدون دعوا از عزت نفست محافظت کنی. سلام به شما خانواده بزرگ و با فکر زندگی قرآنی. امیدوارم هر جا که هستین قلبتون آروم باشه. امروز میخوایم راجع به یه موضوع مهم صحبت کنیم که توی ارتباطات خیلی نقش دارن و همین باعث میشه که اگه مواظبت بکنیم عزت نفسمون بره بالا، اگر مواظبت نکنیم عزت نفسمون نابود میشه. موضوعمون چیه؟ 10 جمله‌ای که آدمای سوءاستفاده‌گر رو محترمانه متوقف میکنه. پس با من همراه باشید. بخش اولی که میخوام براتون مطرح کنم برای زمانی هستش که ما توی جمعی هستیم و آدمایی وجود دارن که سوءاستفاده‌گرن و حرفایی رو به ما میزنن که ما رو تخریب کنن و تحقیر کنن و. حالا اون جمله ها چیا هستن؟ مثلا شما توی جمعی هستین دارین صحبت میکنین با هم دیگه، یهو به شما میگن تو زیادی حساسی. حالا نوبت شماست. چه پاسخی باید بدین؟ میگین که ممکنه برداشت ما متفاوت باشه. ببینید وقتی شما این جمله رو میگین، شاید این جمله به نظرتون خیلی ساده باشه، ولی این جمله یعنی که شما وارد جنگ نمیشی. خب فقط اجازه نمیدی دیگری احساسات تو رو بی‌اعتبار کنه. ببینین در روانشناسی این یعنی مقاومت در برابر گسلایتینگ و در نگاه قرآنی هر انسانی مسئول درک و نیت خودش هستش. بریم سراغ جمله دوم. جمله دوم چیه؟ اینه که شما توی جمعی نشستین، حالا فرق نمیکنه چه محیط کاری، خانوادگی یا هرچی. شما با هم دارین صحبت میکنین، یهو اون آدم سوء استفاده گر به شما میگه که اگه آدم خوبی بودی این کارو میکردی. و شما چی میگین؟ شما جواب میدین که مهربونی با باج دادن فرق داره. آدم سوءاستفاده‌گر اغلب محبت رو با اطاعت اشتباه میگیره. حالا ممکنه که این سوءاستفاده‌گرها اعضای خیلی نزدیک به ما هم باشن، ولی یادتون باشه نیکی واقعی از روی انتخابه، نه از روی ترس یا احساس گناه، و این همون عزت مومنانه است. جمله سوم ما چیه؟ زمانیه که شما توی جمعی نشستین، دارین گفتگو میکنین، ولی طرف مقابل شروع میکنه داد و بیداد میکنه و شما رو تحقیر میکنه. شما بحث رو ترک نمیکنی، خیلی هم محترمانه ادامه میدی و به طرف مقابلت میگی الان لحن و رفتار مناسبی نداری، هر وقت که محترمانه صحبت کردی ادامه میدی. ببینین این رفتار یه مرز سالم میسازه. قرآن چی میگه؟ قرآن در آیه 63 سوره فرقان میگه اعوذ بالله من الشیطان الرجیم و اذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. پاسخ صبورانه اما همراه با بزرگمنشی و عبور هوشمندانه از تنش، فرمان آیه 63 سوره فرقانه. جمله چهارم زمانی که شما حالا توی جمعی هستین و حالا حتی 2 نفره باشین و اون طرف سوءاستفاده‌گر به شما میگه که تو همیشه اشتباه میکنی. شما چی پاسخ میدین؟ بهش میگین همیشه یا فقط درباره این موضوع؟ کلمه همیشه یه تحریف ذهنیه. با این سوال
طرف مقابل مجبور میشه از اغراق فاصله بگیره و گفتگوی شما منطقی تر میشه. گاهی اوقات با پرسش حکیمانه باعث میشه که وجدان فرد مقابل بیدار بشه و اون رو دعوت به تفکر میکنه. جمله پنجم ما برای زمانی هستش که اون فرد سوءاستفاده گر از شما یه درخواستی داره و به شما میگه که فقط همین یک بار حالا یا این حرف رو بزن یا این کار رو انجام بده و شما چی کار میکنید؟ میگید که نه، برای من مقدور نیست، همین، تمام، دیگه لازم نیست که براش یه صفحه توضیح بدید که به چه دلیلی. ما اشکال کارمون همینجاست که تو چاله میافتیم. توضیح زیاد معمولا راه چونه زنی رو باز میکنه. یه نه محترمانه کامله و تمام. جمله ششم برای زمانیه که یه اتفاق یا یه عملی رخ داده و فرد سوءاستفاده گر میگه همش تقصیر خودته. پاسخ شما چی باید باشه؟ میگه احساست رو میفهمم، اما مسئولیت این مشکل با خودته. و تحلیل روانشناسی اون اینه که شما با این جمله‌ای که به کار میبرین خنثی میکنید ایجاد احساس گناه مصنوعی رو. ببینید خیلی خوبه که همدلی کنید باش. اونجایی که میگی احساست رو میفهمم، به این میگن همدلی. ولی قرار نیست که اون اشتباهی که کرده شما مسئولیتشو به عهده بگیری و تقصیر رو به دوش بکشی. قرآن هم قبول داره که اصل مسئولیت هر کسی به عهده خودشه. یعنی هر کس مسئول عمل خودشه. قرآن کریم در آیه 38 سوره مدثر می‌فرمایند اعوذ بالله من الشیطان الرجیم کل نفس بما کسبت رهینه. هر کس در گروه اعمال خویش. جمله هفتم زمانیه که داریم با فرد سوءاستفاده گر حرف میزنیم و خیلی راحت به ما برمیگرده میگه که حق دارم هر جور که دلم بخواد باهات حرف بزنم. پاسخ شما باید چی باشه؟ خیلی راحت و با آرامش میگین من اجازه نمیدم شما با این لحن با من صحبت بکنی. و تحلیل روانشناسیش به این صورته که این جمله باعث میشه که ارزش ذاتی شما تثبیت بشه و از حریم شخصیتون محافظت کنین. این یه جمله‌ای که شما میگین تهدید نیست، اعلام مرزه. کرامت انسان یعنی این که شما اجازه ندی بی احترامی به یک عادت تبدیل بشه. این یکی از موضوعات مبتلا به تو زندگی زن و شوهراست. عادت کردن که با هم با بی احترامی حرف بزنن و واقعا این پسندیده نیست. نگاه الهیاتی به این جمله اینه که شما باید حتما کرامت انسانی خودتون رو حفظ بکنید و اجازه ندین با لحن بد با شما صحبت بکنن. آیه 70 از سوره اسراء می‌فرمایند اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ولقد کرمنا بنی آدم. جمله هشتم برای زمانیه که فرد سوءاستفاده گر با شما بحث میکنه تا به دعوا برسه. حالا شما باید اون آدمی که تو این شرایط شما رو قرار داده چه پاسخی بهش بدین؟ میگین هدف این گفتگو حل مسئله است یا فقط بحث کردنه؟ و تحلیل روانشناسی اون به این صورته که شما با این سوالی که انجام میدین مشخص میکنین نیت واقعی پشت این گفتگو رو و در حقیقت اون فضای سمی که اون ایجاد کرده قطع میکنید. گاهی یه سوال کل فضای گفتگو رو تغییر میده. اگه هدف حل مسئله نباشه ادامه دادن فقط انرژی شما رو هدر میده. و نگاه الهیاتی به این شرایط چیه؟ اینی که خداوند متعال در سوره مؤمنون آیه شماره 3 میفرمایند که اعوذ بالله من الشیطان الرجیم والذین هم عن اللغو معرضون. یعنی دوری از لغو و جدال‌های بیفایده. جمله نهم ما یک کمی حرف داره و توی خانواده ها این خیلی متداوله.
هم بین والدین و فرزندان، هم بین خواهر و برادرها. به این صورته که اون آدم سوء استفاده‌گر میگه تو باید انتظارات من رو برآورده کنی و اون طرف مقابل باید پاسخ بده که من مسئول انتظارات غیر واقعی تو نیستم. و تحلیل روانشناسیش اینه که شما باید خودتون رو رها کنید از بار مسئولیت‌های بی‌پایه‌ای که دیگران روی دوش شما میگذارن. خیلی از آدما بار آرزوهاشون رو شونه دیگران میذارن، ولی رابطه سالم بر پایه درخواسته، نه توقع و اجبار. جمله آخر یا جمله دهم ما وقتی که توی گفتگو فرد سوءاستفاده‌گر مدام گذشته رو تکرار میکنه و پاسخ شما باید این باشه که این موضوع برای من تمام شده است. اگه حرف تازه‌ای داری میشنوم. و تحلیل روانشناسیش اینه که اول شما در رو به روی تکرار زخمای قدیمی بستین، بحث رو با هوشمندی مدیریت کردین، پرونده یک تنش رو کامل بستین و در رو به روی آشتی باز گذاشتین. گاهی اوقات پایان دادن به یک تنش عاقلانه تر از برنده شدن در اونه. یه نکته مهم و یا به عبارتی بخش سوم ما تکنیک زبان بدن و لحنه. یادتون باشه 50% اثرگذاری این جملاتی که شما پاسخ میدین در لحن و زبان بدن شماست. وقتی که شما تماس چشمی مستمر بدون خشم دارین اما با ثبات به چشمان فرد نگاه میکنید، زمانی که تون صداتون آروم بدون لرزش و شمرده هستش، خب خیلی تاثیرگذاریش بیشتره تا اینکه شما داد بزنید. داد زدن نشونه ضعف، نه نشونه قدرت. و دیگه وضعیت بدنتونه که باید صاف بایستید، شونه هاتون رو عقب بگیرید و مطمئن باشید که تماس چشمی و تون صدا و وضعیت بدن توی تاثیرگذاری جمله های ما خیلی زیاد هستن. پس یادت باشه قاطع بودن مخالف مهربون بودن نیست. انسان بالغ کسیه که هم احترام دیگران رو نگه میداره و هم اجازه نمیده احترام خودش پایمال بشه. مهربونی و اخلاق مداری هرگز به معنی ضعیف بودن نیست. مؤمن واقعی کسیه که در عین تواضع عزتمندانه از مرزهای روانی و روحی خودش دفاع میکنه. حالا به من بگید که کدوم یکی از این 10 جمله بیشتر به کار شما اومد؟ برام تو کامنت ها بنویسید. و اگر که این ویدیو براتون مفید بود حتما لایک کنین و کانال رو سابسکرایب داشته باشید تا با همدیگه هم بحث‌های روانشناسی و هم حکمت‌های الهی رو در زندگیمون پیاده کنیم. تا ویدیوی بعدی خدا پشت و پناهتون باشه. خدا نگهدار.